8 ماه در طالبان یعنی طالب بودم. از یک گنرال درباره یک گنرال میخوام بپرسم در مورد عطا محمدی نور. قریب تا 3 ماه دولت طالب یعنی بقایش نیست. چرا چنین یک نفر در بری احمد شاه مسعود به وای رسید؟ زن اینا به عنوان یک تمام رسانه به عنوان یک خربزه حساب میکنه. منتظر امر هستیم که احمد مسعود چه وقت به ما دستور میداد. میگم ما کاندیدات نوک در استخباراتم، وطن فروخته شد. این نفهمید. عبدالله یک آدم معامله‌گر است. ما در لیست سیاه طالبان هم هستم. جای تأسف است. ای وای. ای وای. به نام خداوند بخشنده مهربان، امروزها همه چشم و گوش جهان سوی افغانستان است، به ویژه طرف پنجشیر، و همین است که خبرهای زید و نقیض زیادی هم از افغانستان میرسد و متاسفانه بیشتر این خبرها بعداً ثابت می شود که بافته هستند و دروغ هستند، چون دسترسی مستقیم به پنجشیر نیست. هر گونه سر و صدا هم زیاد می شود. از همین خاطر امروز برای صحبت دعوت کردیم از گنرال عبدالمتین قاضیزاده فرهنگ، درست است؟ که یک صحبت کنیم، چون میگویند که به همین نزدیکی از پنجشیر آمدند و فکر میکنیم که برای بسیار قضیه ها، برای بسیار حادثه ها اینجا یک نوع پرده برداری خواهد شد. بله؟ سلامت باشین. و منم یکی از مسئولان این برنامه. با اجازه اولتر از همه به شما کی گفتم مراجعه کنیم که راحتید شما در وقت صحبت؟ کدام چیزی که گنرال متین راحته؟ مشکل نیست. هر سوال اول از شما پرسید. و منم راستی در مورد فرماندهان و در مورد گنرال هایی که امروز در جبهه مقاومت مبارزه میکنند، خیلی هم در تاجیکستان در این طرف آمو گپ و خبرهای زیاد هم است، اما در مورد شخص شما، در مورد کارنامه‌های شما متاسفانه خیلی کمتر در این راستا به چشم میخورد، بجز از چند ویدیوی کوتاه که در شبکه‌های اجتماعی هستند و یک مصاحبه کتبی هم که درست 13 سال پیش به نشر رسیدند. برای میخواستیم که اولتر از همه برای ما و برای بیننده بگویید که گنرال متین یعنی کی و چه کارنامه‌های در افغانستان و در جبهه مقاومت داشتند. بسم الله الرحمن الرحیم. با نام خدا، با عرض درود و سلام خدمت بیننده ها و شنونده ها، هر دوستانی که در خارج و داخل هستند سلام خدا حضور همهشان تقدیم میکنم. امیدوار هستم که همیشه شاد و موفق و مؤید و لبهایشان پر از خنده باشد، آرزوهایشان قله های شامخ فلک را سیر صعود نماید. این جانب جنرال عبدالمتین قاضیزاده فرهنگ، یکی از مشاورین پیشتر جناب پروفسور برهان‌الدین ربانی بودم و با احمد شاه مسعود هم کارهای اپراتیفی و بیرون مرزی را داشتیم. و در همون یک مصاحبه که پیشتر یادآور شدیم، شما گفتید که همین درجه یا عنوان گنرالی را هم با پیشنهاد قهرمان ملی افغانستان احمد شاه مسعود دریافت کردید. البته سال 1996 بود که من یک طیاره طالبار از قندهار به بگرام آوردیم. در همون جا بود که احمد شاه مسعود به من گفت که چی میخوایی؟ من وقت سرهنگ بودم به حساب روسی پلکوونیک. من گفتم که اگر ما بخوایم که، البته من مدت یک 8 ماه در طالبان یعنی طالب بودم، یعنی من در کنترازویتکا یعنی داخل طالبان من کار میکردم از طرف احمد شاه مسعود. زمانی که ما پروژه را پختیم آمدیم اما به هدف خود رسیدیم، یک میگ 21 با 4 بال راکت ایر 60 به میدان هوایی بگرام آوردیم. مسعود بسیار خوشحال بود، گفت که شما چی میخواهید؟ من گفتم که اگر اون چیزی که من میخواهم شما به من نمیدید.
اونها گفتند خدا رحمتشون کند که هر آن چیزی که شما طلب داریم ما در خدمت هستیم. من قولش گرفتم که واقعا گفت بله. احمد شاه مسعود خدا جنت ها رو نصیبش کنه فکر میکنه که پول میخواه و زیاد هم ذهنش همی بود که من پول میخوام، ولی من دنبال پول نبودم. گفتم که جناب احمد شاه مسعود اگر جنرالی مرا شما منظور کنید. گفت که جنرالی شما؟ من خودم جنرال نیستم. گفت من جنرال باشم من سرهنگم نیستم، چطور جنرالی برات بدم؟ تو 30 ساله آدم 30 ساله جنرال نمیشه. گفتم که قول دادی و کاری را که من کردم یک فرقه یا یک دیویزیا یا یک گردان یا یک لشکر نمیتونه بکنم. من این کار را در بین دشمن کردم. شما فرمان جنرالی. گفت فرمان جنرالی در دست من نیست، فرمان جنرالی در دست رئیس جمهور میشه. بالاخره زمان 1996 عیسوی تلفن نبود و اینها در مخابره با برهان الدین ربانی که استاد ما میشد با این تماس گرفتم و گفت یک آدمی آمده که میخواه که میگه جنرالی برای من بدید. و اونها گفتن کی هست؟ گفت که عبدالمتین فرهنگ قاضی زاده است. گفت که او رو میشناسم چون ما در پشاورم در کمیته فرهنگی با برهان الدین ربانی مدت 4 سال کار کردم. بالاخره مسعود در لبهایش تبسم شد، گفت که شب انشالله فرمان جنرالی شما را صادر میکنن. شب منتظر تلویزیون نشستیم، منتظر اعلانات، دیدم فرمان صادر شد و فرمان ما گرفتیم. با مو قولی که احمد شاه مسعود با ما کرده بود، چون همیشه صادق القول بود احمد شاه، هر چیزی که میگه فهم. برای ما جنرالی رو در 1996 1375 هجری شمسی. خب با اجازه من میخواستم فهمم که آخرین خبرها از افغانستان چی است؟ همین چند لحظه پیشتر که از این نوار ثبت میشه در روز 13 سپتامبر و ساعت هم از 3 گذشت. آخرین خبرها چی داره شما از افغانستان؟ آخرین خبرها از جبهه؟ بله از جبهه. از جبهه پنشیر. جبهه در حالت قوی شدن هست. عزم ارادی سنگرداران و مقاومتگرا به رهبری احمد مسعود روز به روز اضافه میشه، گرچه که بسیار تهاجمات بالای ما بسیار زیاد است. تقریبا 16,000 نیروهای داخلی طالب به سر جبهات ما حمله کردن و 2,000 هم نیروهای کماندوی پاکستان بود با تانک و توپ و چلچله و بیمبیستک و سلاح‌های توپچی‌های بسیار قوی و هواپیماهای بی سرنشین و با سرنشین F-16 تمام خطای جبهه ما را بمباران کردند در 12 نوبت. به فضل و مرحمت خدا مقاومتگرا به رهبری احمد مسعود و فرماندهی صالح ریگستانی 2 هواپیما که در شبکه‌های اجتماعی شما را دیدید، یک هواپیمای بی سرنشین و یک هواپیمای هلیکوپتر یا ورتولیت به حساب روسیش اینا را البته با پدافند هوایی زدن و اینا سقوط کردن. ولی اینجا من میخوام که یک مصاحبه نماینده طالبان رو در طلوع دیدم، گفتن که این ویدیوها از سال 2017 هست، ویدیوهای کهنه است. 2017 که ما با اینا جنگی نداشتیم و پهپادها در 2017 پهپاد که نشان دولت پاکستان است، در اون موقع در 2017 ما هیچ پهپاد به فضای افغانستان، چون فضای افغانستان در دست قوای ناتو و یونایتد استیتس آمریکا بود. هیچ تو ادعایشون کلا غلط است و هر چیز و دروغ میگن. شما میگید که جبهه مقاومت با اقتدارتر میشه، با قوتتر میشه. این باوری و اعتماد شما از کجاست و دقیق از کدام کشورها اگر مخفی نباشه؟ از کشورهاش من براتون گفتن نمیتونم، ولی من از داخل جبهه که میبینم مقاومتر میشه. هر روز مبارزین، کسایی که واقعا برای یعنی وطن و برای
اهداف طولانی که دارن، اهداف خوب، اینها روز به روز در صف مجاهدین مقاومتگرا میپیوندن. ما از همونجا میفهمم که جبهه رو به پیشرفت است. مرکز پنجشیر هم از دست دادن جبهه. با اعتمادتون به کجا است برای من؟ مرکز پنجشیر 12 الی 15 کیلومتر از دروازه پنجشیر است. زمان احمد شاه مسعود خدا جنت نصیبشون کنه، روسا 11 مراتبه حملات شدید از سال 60 63 64 65 11 مراتبه مرگبارترین حملات کردن که پنجشیر سراسر تا به تمام دره ها و تا تمام ناحیه ها را گرفتن، ولی نتوانستن که نگاه بکنن. ما اوجه ای را نمیبینیم که طالبا پنجشیر را گرفتن حرف دیگه است در نظامی، نگاه کردن حرف دیگه است. درست است در همین مورد، اما بعضی نظرات هست، بعضی کارشناسان هم میگویند که در زمانی که در 20 سال قبل درست وقتی که طالبان بودند، اما با ائتلاف شمال از هر کشور دیگر هم مثلا کمک ها بود، اما در این مورد که با گذشت 20 سال به نظر می رسد که یک نوع دولت ها، بیشتر کشورها در اول مایل بودند به آن که مثلا طالبان را به رسمیت بشناسند، اما در این مورد مثلا شما فکر میکنید تا کجا جبهه مقاومت و آیا کشورها واقعا هم این نوبت نیز مثل 20 سال پیش کشورهای هستند که کمک کنند و در پهلوی جبهه مقاومت ایستاد شوند؟ کمک های نظامی را ما نمیتونیم گفته که راستش تا حال هیچ کشوری با ما کمک نظامی نکرده، ولی موضوع های جهان بیرون که میبینیم در امی اواخر خصوصا 9 10 11 12 سپتامبر تغییر کرده. دو روز پیش شما شاهد بودید که وزیر دفاع انگلیس اعلان کرد، شما در رسانه هم دیدید که گفت که ما طالبان بمباران میکنیم با پهپادها، چون با تعهداتی که در قطر دادن به تعهد خود عمل نکردن. ما به اینا گفتیم تا دروازه های کابل اینا بدون امر که اونجا نوشته شده بود در قطر بین امریکا و جامعه جهانی، اینها خودشان خودسرانه رفتن ارگه گرفتن و اونجا کابینه تشکیل دادن. از نظر سیاسی بله به کلگی معلوم است اولین کشوری که ما را از نظر سیاسی کمک کرد و از در منبرها همیشه از ما دفاع میکند و داد و فریاد مردم مظلوم افغانستان به جهانیان میرساند، او جناب امام علی رحمان، رهبر صلح و وحدت، رهبر تاجیکای جهان، رهبر مدبر و کسی که همه او را دوست می‌دارن. همه تاجیکای افغانستان نه که همو پشتونهایی که غیر طالب هستن همون هم دوست می‌دارن. بله همیشه پشتیبانی سیاسی کردن، ولی پشتیبانی نظامی تا ما از یگان کشور ندیدیم نکردیم، ولی ما داریم سلاح و اسلحه از زمان شوروی سابق. ما دیپوهای بسیاری داریم اونجا که ما میتونیم تا 1 سال تا 2 سال بتونیم که جبهه را به پیش ببریم و از همون سلاح استفاده کنیم. در مورد بریتانیای کبیر گفتید، من چند وقت اخیر ویدیو و عکس‌های هم می‌بینم که سخنگوی طالبان و ذبیح‌الله مجاهد میگن که گماشته یا اگنت بریتانیای کبیر است و از 2014 تا 21 در فرودگاه هم کار میکرد و از اونجا برای مردم اطلاع میداد و حتی با عبدالله و کرزی هم در رابطه بود. تا کجا واقعیت دارد این گفته به نظر شما؟ فیکن یا دروغن این چیزا؟ ذبیح‌الله مجاهد البته بله ذبیح‌الله مجاهد راستش از این اطلاع من ندارم. شاید پرا افغانی باشد، شاید هم که راست باشد. اینها خود تماما طالبا رو خود شما میدونید که اینا ساخته و بافته شما که در دورشون همچون اگنت بودید به همین خاطر میگم که تا کجا یک اگنت به این چیز باور داره. ما بودیم او وقت ملا عمر بود سال 1996 94 ما در بین او رفتیم تا 96 یک سال. او وقت ذبیح‌الله مجاهد سخنگو نبود. سخنگو ذبیح‌الله مجاهد در وقت کرزی سخنگو شد. شما که مثلا به قول
یک نوع جاسوس اگر به عباره دیگر بله خوب باعث جاسوس مثلا در میان طالبان بودید و طالبان را خیلی خوب میشناسید. امروز زیاد سر و صدا هست که طالبان آن طالبان 20 سال قبل نیستند. شما که اون طالبان هم میشناختید و این هم نظاره میکنید. آیا واقعا هم طالبان تغییر کرده؟ طالبان تغییر نکرده. طالبان از زمان پیشتر کرده قسی القلوبتر شدیم. یعنی که قلبه هایشان بسیار سخت شده. چنانچه من یک ویدیو دارم به شما هم ویدیو را میدم. چند روز پیش تقریبا از تاریخ 7 سپتامبر تا 12 سپتامبر تقریبا 130 نفر در پنجشیر تیرباران کردن. مردم های آسایشته، مردم هایی که دکاندار هستند، چوپان هستند، کشاورز هستند و راه ها را دیده که در تمام تلویزیون ها شما دیده در رسانه ها که راه ها را بند ساختن. و در پنجشیر بسیار وضعیت معیشتی برای مردم مقاومتگرا که اونا میتونن که 5 روز 4 روز 3 روز شام بمونن، ولی مردم آسایشته، مردمی که زندگی میکنن ملکی، اونها کمبود آب دارن، کمبود نان دارن، کمبود کودکاشون کمبود شیر دارن، کمبود مواد غذایی دارن و غیره. اینها از پیشتر کده ظالم و ظالمتر شدن. اینا نه به انسانیت، نه به آدمگری، نه به برادری، نه به اخوت، نه به محبت، به هیچ چیزی یا ایمان ندارن. اینها فقط کارشان ترور، انفجار، انتحار، کشتار، قتل. فکر کنم که اینها از حیوانات درنده هم درنده تر شدیم. چند روز پیش یک ماه پیش 50-60 کس به اینا تسلیم شدن. مردم ملکی؟ مردم مجاهد؟ نه، از دولت غنی. از غنی تسلیم شدن. تسلیم که شدی تمام دیگه تسلیم شدی. اونجا از نظر نظامی و هر چی که از نظر هر دین و مذهبی که بگویی وقتی تسلیم شدی در امانی. اینها تیرباران کردن یاره در فاریاب، همه اینا رو تیرباران کردن. نوارش پیش ما هست، نوار به شما من میدم. این که میگن که تا بچه‌هایی که در پنجشیر تسلیم شدن برای هر نفرشون چند افغانی میگن، چند افغانی 10,000 افغانی دادن. در پنجشیر ما هیچ موردی نداریم. در پنجشیر هیچ موردی نداریم که ما از جبهه مقاومت کسی به یاد تسلیم شده باشه. اگر اینا ساختگی بعضی کارا رو ساختگی میکنن. چند روز پیش پولای را نشان دادن، 3-4 چمدان پول، گفتن ما این از خانه امرالله خان صالح گرفتیم، این پولای کجاست و فلان نسبی است. همه این دروغ است. به خاطر که ذهنیت ها را مغشوش بسازن، به خاطر که اینها مردم گفته روسا اگیتاسیا ببرن، مردم در یک استراب نگاه بکنن، همچه حرفای میزنن که ما پول از اونجا یافتیم، مردم پنجشیر با ما تسلیم شده. ما تمام جبهه پنجشیر از اولش تا آخرش با تمام فرمانده ها و سربازش میشناسم. در کدام شبکه به من نشان بده بیا بگه که ما تسلیم شدم. موضوع امرالله صالح که معاون بود، چرا بعد از گسیل غنی در ارک ننشست و آمد پنجشیر؟ در ارک نشسته از اونجا دعوا میکرد که من پرزیدنت، آمد فرار کرد به پنجشیر و از اینجا بعد از 3 روز صداش برآمد. وضعیت ها اونجا خیلی خراب بود. دیگه نفرای نفوذی طالبان هم در داخل بودن. احتمال میرفت که امرالله صالح به شهادت برسد و توانست که به زادگاهش سفر کنه و از اونجا تمام برنامه های خودش ترتیب بده. و من میخوام یک سوال دیگر بدهم از یک گنرال، درباره یک گنرال میخوام بپرسم در مورد عطا محمد نور. به فکر شما تاکتیکی عطا محمد نور درست بود؟ عطا محمد نور غنی او را اغفال کرده بود. غنی با یک سفر داشت، شما در جریان بودید. یک 2 روز پیش از سقوط مزار غنی خواست که یا را اغفال کنن، نشود که اینا قل اردو را بگیرن و یا مقاومت بکنن. آمد قماندان قل اردو را گفت که مومند تو افغانیت تا نشان بده، یعنی قل اردو را با تمام سلاح و اسلحه و مهمات به طالبان تسلیم کن. به خاطر قوم و قومگرایی، به خاطر عقدی که در بغضی که در دل داشت
با تاجیکا و ازبک ها و همچه کاری هم شد. با اینها عطای نور، استاد عطای نور هر قدر که اینا داد زدن که به ما چی بدید، تیر بدید، اسلحه بدید، دیگه بدید، با اینا تیر نرسون، شبروان سقوط کرد. اینا ناگزیر بودن که یا باید به طرف ترمز میرفتن تا تجدید قوا کنن. عطای نور هست، انشاءالله در آینده روی صحنه میاد. فکر میکنید به جبهه مقاومت میپیوندن؟ انشاءالله. در موضوع گماشته ها میگم، من سوال ناراحتی کننده هم مرا معذور دارید. چرا ما اعتماد کنیم به احمد مسعود که گماشته انگلیس نیست؟ چون تربیت گرفته و تعلیم گرفته بریتانیا کبیر است. ما هیچ وقت احمد مسعود که تا جای من میشناسم، اگر وی گماشته شده می بود، آنن بریتانیا کمک نظامی خود میکرد و کلید دادست، کلید کل سیاست های دنیا در تمام معادلاتی که چی میده تغییر میده، این انگلیس است. وعده کرده است که من سر میکنم. نه، وعده کرده این میبیند که به طرف ما حرکت میبینه که آیا حرکت من نزولی است یا صعودی است، بالاروی است یا پایین روی است. وقتی که میبینه احمد مسعود که بالاروی هست، به طرف بالا صعود است، مردم به طرف اومده، تلفن ها میشه از تمام کشورها، تلفن میشه که اگر ما به احمد مسعود دفترش معلوم باشد یا تلفنش که ما بریم جان خود فدا بکنیم. وقتی که او میبینه دیگه ضرورت به انگلیس چی است و انگلیس رو وعده کرد. انگلیس وعده اصلا نکرده. انگلیس اگر وعده میکرد به ما همه چی میرسید. انگلیس اگر وعده میکرد، سازمان ملل انگلیس فشار میداد که اقلا راه پنشیر باز کن. طالبان دست انگلیس است. ولی گفتید که پیش از سب گفتید که نماینده قطر آمد با عبدالله اینا در برای نوار بگید چی واقع شد؟ نماینده قطر دیروز آمد در کابل با جمعی از اراکینشون. دیروز بعد ظهر ساعت 2 در خانه عبدالله یک جلسه بود. در این جلسه حامد کرزی هم حضور داشت و اینها روی یک دولت که در اون دولت از تمام اقشار و ملت ها و قومیت ها داخل باشه، یعنی سهیم باشه، در ساختن همچون دولتی یعنی پیشنهاد دادن. ایرا صحبت ها با عبدالله و کرزی داشتن و با طالبان هم بعد از ملاقات یا 2 ساعت در ارگ ریاست جمهوری رفتن، با طالبان هم دیدن، با طالبان گفتن که ما نمیتونیم شما را کمک بکنیم، ما حامیتون هستیم، ولی جهان شما را به شکلی که یکیتون رئیس جمهور، یکی معاون، یکی وزیر و یکی وکیل از یک قوم، به هیچ عنوان شما را جهان بیرون نمیشناسه و شما کوشش کنید که این حرکتتون را تغییر بده، یک ساختار درست بکنیم که در او تمام اقوام، تمام مردم، تمام خواسته های مردم در او باشه. و این قریب تا 3 ماه دولت طالب یعنی بقایش نیست، سقوط میکنه و جامعه جهانی هم فشارهای خود در سری خیلی فشارش میده، چون که با امریکایی‌ها در قطری گفته بود، چیزی که گفت امریکا را با اون چیز خود عمل نکردن. بله، همین خوشبینیتون از کجا است که یعنی عمر طالبان همگی 3 ماه دیگر یا از این کمتر؟ ما خوشبینیم از این است که ما معادلات هم میبینیم. بله. جهان سکوت کرده، 1 ماه سکوت بود، ولی حالا میبینیم که موضوعگیری‌هاشون خلاف حرکت‌های طالبان است، خلاف خواسته های طالبان است. مثلا همیشه خوشی و نوید و در آینده یک روشنایی همین من میبینم. پیشنهاد جبهه مقاومت چی است؟ در کدام حالت احمد مسعود راضی میشد و جنگ بحث میکند با طالبان؟ احمد مسعود در صورت راضی میشود که یک حکومت یعنی همه شمول باید همه شمول و حقوق تمام مردم افغانستان اعاده شود. تقریبا حکومت دموکراتی است این دعواش؟ خواه حکومت دموکراتیک باشه، خواه حکومت اسلامی باشد، ولی عدالت اجتماعی برقرار شود، دولت بر پایه های عدالت اجتماعی بنیان گذاشته شود، اعاده حقوق تمام مردم افغانستان اعاده حقوق شود و در دولت همه اقشار اقوام جا داشته باشد. خودی احمد هم دعوای منصب دارد یا نه؟ ندارد. اگر دعوای منصب می داشت
چند جلسه ای که در ولایت پروان صورت گرفت، اونها یک 3 وزارت بایی و چند سفارت و چند والی را به اینا پیشنهاد کردن که احمد جان ما تو را 3 وزارت میدیم، یک 7-8 سفارت ها میدیم برای تو، دیگه ریاست ها و دیگه دنبال اقوام دیگه نگرد. ولی احمد مسعود با همو فهمایش و درایتی که داشت، با همو فهم و درکی که داشت، گفت که ما کار شخصی نمی کنم، ما با منفعت شخصی خود میگفت من نه آمدم که با شما گفت شنود کنم یا جنگ کنم یا مثال جبهه را تشکیل دادم. اینجا گپ اعاده حقوق همه اقوام است. همه اقوام باید در داخل دولت جا داشته باشه. احمد مسعود من ندیدم که زیاد دنبال چی باشد. 2 ساعت پیش من یک خبر خوندم تو کجا واقعیت دارد که مرگ ملا برادر از جانب حقانی تو کجا واقعیت دارد؟ این والله یک نوار صوتی به دست ما هم رسیده از داخل، نوار بهتون میدم. 3 نوار شده من برای تو میدم، شاید همون باشد. و یک رسانه خارجی هم که واتساپ ما روان کردن، اون هم مرگش چی میکنه تایید میکنه، ولی تا حالی طالبا یگان چی نشان ندادن، واکنش نشان ندادین، ولی معلوم میشود که کشته شده، به خاطری که میگن قندهار رفته، فلان جا رفته، در جلسه رفته، این رفته. اگه قندهار هم باشه باید یک لایف صحبت بکنه که نه من زنده هستم. در بین اینها بسیار اختلافات بسیار زیاد است. در همین تقسیم قدرت که وزارت داخله و دفاع و دیگه دیگه هم جنگ و جنجال شدن، چند نفر دیگه هم کشته شده بینش. روز دوم هم از او هم نوارش دارم، شاید شما داشته باشین نداشته باشین. نه ما فقط اون تیرای آسمانی را داریم که شب در کابل تیرای آسمانی شد، چند نفر جان داد. طولا هم دیگه متاسفانه غلط خبر داد که از تیرای آسمانی آدم‌ها مردن دیگه. خب چند روز دیگه هم تا همون جلسه سازمان همکاری شانگهای که میزبانش دوشنبه است مانده است. انتظاری شما از همین جلسات چی است؟ انتظارم از همین جلسه ای است که باید در این جلسه باید طالبان، گرچه اینا یک سازمان تروریستی شناخته شدین و شناخته هستن و در جهان، ولی باز هم در اینجا باید در سر یا غور بررسی شود که اینا یک مردم جنایتکار، وحشی، مردمی که نه به انسان و نه به انسانیت اینا احترام دارن. در این جلسه باید این محاکمه شود و انشالله هم که میشه جناب یاره به کل چی میشناسه، به کل معنا میشناسه یاره. دولت های دیگه هم باید ما از جامعه جهانی و جلسه شانگهای، سازمان ملل خواهشمندیم که جنایاتی را به تمام مردم باید اینا رونما بکنن و دیگه محاکمه که دیگه شب بعد پاکستان محاکمه شود که به کدام مجوز در خاک افغانستان بمباران میکنه و کماندوهای خود در خط اول 2000 میاره و هزارها پنشیری بیگناه را قتل و به قتل میرسانه، نسل کشی میکند. باید ما از تمام دولتدارا خواهش میکنم، التماس میکنم که این مسئله را باید یا ببینم. چند ویدیو بلاگرهای معروف، یعنی اونهایی که با کارهای ویدیو در یوتیوب مشغولن، من میبینم که در داخل کابل میگردن و پوشیده از طالبان تبلیغ میکنن که مردم یک زندگی آرام داره، آسایشته داره، ما این وزارت این کارا میکنیم، این وزارت این کارا میکنیم. خب اگر حالی طالبان بیاد سر حاکمیت چی بدی دارد برای مردم افغانستان؟ طالبان بدیشی است که اولش که شما خودتون خبرنگار میدانه، همه چیزا میدانید، رونما روش میدانید که طالبان به حقوق مردم احترام نمیگذارن، به حقوق زنها اینا احترام اصلا ندارن. زن اینا به عنوان یک تمام رسانه به عنوان یک خربزه حساب میکنه که ما یک خربزه میخوریمش تمام میشه میره، که زن خودش مادر است. زن بهایش چقدر در قرآن یعنی از زن چنان الله تعریف میکند که زن مادر، اگر زن نباشه ما و شما هیچ نیستیم. و زن چقدر حرمت داره، احترام زن این واجب. اینها به همه ایمان ندارن و هر آن چیزی هم که برایشان پاکستان بگیره همه رو دیکته میکنن. خرابی دیگهشان چی است که اینها مکتب جهل خوندیم، مکتب آدم کشی را خوندیم. میگه سواد چی ضرورت است؟ اعلان کرد وزیر معارفش اعلان کرد که سواد چی لازم است؟ ما همه چیز میدانیم. تحصیل یعنی چی؟ اینها مکتب جهل،
مکتب شترچرانی و مکتب رمچرانی را خوندین. اینا که دیگه چیز نخونده. اگر اینا خونده باشن، سعدی یک چی میگه؟ ز جاهل گریزنده چون تیر باش. اینها چنان جاهل هستند که بسیار گپا داره، بسیار خرابی ها داره. اولش انحصار قدرت خرابی نیست. انحصار قدرت، ما هیچ کس در افغانستان نمیشناسم ولی خود ما. میگن که ما 2 وزیر از تاجیکا موندیم، نمیشد که همه را وزیر موندیم. 2 نفر از جانب شمال یادآور شدن. اصلا در کابینه و از شمال ما وزیر نمیبینم. اصلا نمیبینیم. یک کسی هم اوجا هست، رئیس ستاد ارتش، 1 نفر تاجیک است که او چی نام دارد، از بدخشان است. رئیس ستاد ارتش اسمش فراموشم شده. فقط 1 نفر که اون هم چند روز پیش سر غنیمت بندیش کرده بودن، اونم ناراضی به طرف بدخشان را با دوباره خواستنش. 1 نفر از تاجیکا هست که شاید نامش شما بدونه. نه فراموش کردم. نامش من همین لحظه فراموش کردم. فصیح الدین. فقط 1 نفر فصیح الدین بدخشانی. دیگه ما از تاجیکا اصلا نمیبینیم. ما گرچه جناب عالی یک روز آمار داد که تاجیکا 46% ما 53% هستیم. 53% تاجیک در افغانستان است و 30% هم چی است؟ پشتون هستند. در او برای مرز، گرچه در او برای مرز 50 میلیون هستند. در او برای مرز در پشاور دیگه ادعای که میکنن و یک تذکره یا شناسنامه هم جور کردین که افغان هر کس افغان می نویسن و میترسن که آمار معلوم میشه. میگن همین محبت کار خیرسانه امرالله صالح بود که امروز درباره مردم مقاومت از که همه را افغان کرد. این جناب لطیف پدرام در یک نشستش گفت کجا شما والا بعضی کارا از دست یا صورت گرفت. خب ما حال وقتی اون نیست که امرالله صالح را محاکمه کنیم. بله. خب شاید بعدا بفهمه و ندامت بکشه دیگه این کارهای خود نکنم. ما هیچی او را میگذاریم محاکمه ملت. امرالله را میگذاریم به محاکمه ملت. اما نظر شما در رابطه با عبدالله چی است؟ از کدام نقطه نظر؟ از این نقطه نظر که در کابل ایستاد، با طالبان در گفتگو نشست. خب عبدالله، ما 2 دوره که با این ما کمپاین کردیم، حتی 3 دوره مردم جانفشانی ها که مردم دستاش قطع شد و این رای هم برد و عبدالله یک آدم معامله‌گر است. عبدالله فقط میخواه که در همو پست ها و مقام ها بمانه. هر پهلو و هر جنایی که با او سازش میکنه. 80% در 3 دوره رای برد. 1 دوره با کرزه، 1 شهرک بهش دادن گذشت از این. غنی هم 1 مقدار پول در دوره اول، در دوره دوم هم راضیش ساختن. از عبدالله دیگه ما هیچ توقع نداریم که مردم دستش قطع میشن، میماره. از جان دل در پشت عبدالله ایستادن و عبدالله رئیس صلح میشه، معاون میشه، این میشه اون. از او دیگه ما هیچ توقع نداریم. چرا چنین یک نفر در بری احمد شاه مسعود به وای رسید تربیه گرفت؟ چنین یک نفر چرا؟ جای تاسف است. ای وای. و یک سوال دیگر هم در این رابطه، آیا مثلی عبدالله برینها در پنشیر در پهلوی احمد شاه و اینک در پهلوی احمد زیاد هستن هنوز؟ در پهلوی احمد در پهلوش همچون کسایی نیست و انشالله که وارا جایم نمیده. احمد همه مردمی که معامله‌گرن و کسایی هستن که 2 طرفه بازی میکنن وارا میشناسه. انشالله که در آینده هم وارا در پهلوی خود نمیمونه. احمد از یک درک بسیار سیاسی خوب برخوردار است. انشالله و رحمان که اون مردم ها را، ما هم خواهش ما از احمدی است که اون مردم هایی که به حساب تاجیکی پتخلیم و موزپاک و مردم های کتالیست میگن، 2 معادر به هم یک جای تعامل میده، خودش خفا اون مردم ها را
ما هم از پیشش خواهش میکنیم به عنوان یک دوست پدرش که همین مردم ها را از خود دور بکنه و کار به اهلش سپرده شود، کار خوب مدیریت شود و در آینده انشالله که احمد جان بدرخشد. زمانی که حدود 8 ماه گفتید که به حیث جاسوس بخال در داخل طالبان بودید، همین جاسوس چی گماشته خب 8 ماه چی وضعیت بود اونجا؟ چی کارا را شما انجام میدادید؟ برام جالب است. من معذرت میخوام شما ما بود که از این کلمه جاسوس استفاده شده باشه ناراحت نشید. ما همین ما با این طالبا روزا کنتر разведка میگه. خب گماشته اما اهداف جبهه خودم ما برآورده می ساختیم. ما اونجا بودیم، ما در قوای هوایی با یک کسی به نام قماندان قوای هوایی عبدالجلیل پیلوت ما به سر همون کار میکردیم. تقریبا چیزی که عامر صاحب مسعود به ما دستور داده بود ما همون چیزها رو انجام دادیم. به ما جناب مسعود صاحب نگفت که شما به ما طیاره بیارید و ما طیاره را برایش آوردیم و 4 بار راکت ارشست. کل دنیا رو میدونه، خود طالبان هم میدونه، ما در استثنای طالبان هم هستم دیگه. این کار ما کردیم. اونجا ما در بخش قوای هوایی کار میکردیم. ولی تا کی شما اینجایید و کی دوباره به جبهه برمیگردید؟ ما اینجا منتظر امر هستیم که احمد مسعود چه وقت به ما دستور میداد که شما ما سربازیم، چه وقت شما به جبهه برید. ما از جان دل به رهبری امی رهبر مدبر دوست دارم ما میریم و با دشمنا با می کسایی که انسان و انسانیت یاد نداره، قسی القلوب، قلبهاشون بسیار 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 مملو از بغض و کینه هست. دستور اینا باشه ما کی که دستور بدم ما انشالله سفر میکنیم. خدا موفقتان گرداند. اما یک چیز دیگر، شما یک اینجا تاکید کردید که شما سرباز هستید و هر چی که دستور میشود عمل میکنید. شما فارغ التحصیلی بخش نظامی هم هستید و در دوره اشرف غنی هم در ارتش بودید؟ اشرف غنی نبودم. من در دوره استاد ربانی دوره کرزی؟ نه، در دوره استاد ربانی قبلا مشاور نظامی بودم. در разведка یا استخبارات خارجی من کار میکردم. با مسعود بسیار نزدیک بودم، با عامر صاحب و کارهای ما تمجید میکرد. در اون موقع مارشال فهیم وزیر امنیت بود، من یک بخش کار میکردم. در دوره حامد کرزی ما در ارگانهای خارجی کار کردم. یک ارگان خارجی به نام گلوبال استراتژی ریسک بود که با این کمپانی سکیوریتی، هم سکیوریتی داشت، امنیتی، هم تعلیم و تربیت، در هر بخشی کار میکرد. ما در اینجا به نام در همون شعبه فیسیلیتی منیجر، سکیوریتی منیجر، رئیس امنیتی، رئیس تسهیلات بین دولت، بین همه ارگان کار کردم مدت 2 سال. بعد در وسترن سولوشن میگه که یک کمپانی ساختمانی کلان مربوطی امریکایی است، از وزارت دفاع امریکا، ایرفورس امریکا، در اونجا کار کردم 4 سال. کوهورت انترنشنال میگه یک کمپانی دیگه امریکایی بود که برای تعلیم تربیت نظامی ها اونجا چی میکرد، خدمت میکرد. در اونجا آپریشن منیجر یا رئیس عملیاتی بودم. ما کلا در بخشای خارجه در زمان کرزی و زمان غنی ما در بخشای خارجه با امریکایی‌ها، انگلیس‌ها با اینا همکار بودم. تقریبا با نفرایی که امروز مردم افغان میگن که یعنی کیا بودن، یعنی دزدا، غارتگرا آمدن وطن ما را خوردن، بردن، دزدیدن، با این حرفای مردم عادی افغانستان چی جواب دارید شما؟ یعنی همین آمریکایی‌ها و ناتو و همینا رو میگن که 20 سال از این کشور بردن. راستش بگویم که آمریکایی‌ها یعنی دزد نبودن، خدمت کلان بر افغانستان کردن. این چیزی که به طالبان مونده رفتن خدمتشون همین؟ نه، زیرساخت‌های ما رو درست کردن. تمام ما زیرساخت اردو نداشتیم، بارک‌ها برای سرباز نداشتیم، جای خواب برای سربازان نداشتیم، قوای هوایی خوب نداشتیم. وزارت دفاع کهنه داشتیم که از دیوارش از گل و لای بود. آمریکایی‌ها بسیار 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 بودجه کلان در افغانستان. برای کی مونده رفتن حالی اینا؟
خب سیاست ها فرق میکنه، ولی نمیدونم که جو بایدن چه سیاست رو بازی که من رئیس جمهور هم نمیدونم. یک آدم دیوانه بوده چی بوده که یک شبه همه چیز بست و رفت. ولی از نظری که اینها در افغانستان اقتصاد بردن بالا، مردم تحصیل رفت بالا، معارف درست کردن، دولت درست کردن، همه را درست کردن، ولی در آخر به یک گروه تروریستی سپاریدن دیگه. ولی اصل کار اینا واقعا کردن. تمام اردو را اینا بازسازی کردن، زیرساخت‌ها را درست کردن، ولی اردو را بعداً غنی شکست. غنی در یک معامله چطور شکستی را که طالبا را وقت داد اردو را گفت عقب بشی. طالب وقت داد، طالب به خاطر قومیت، به خاطر که بغض و کینه با تاجیکا و ازبیکا و هزاره ها داشتی و دیگه افغانستان، این آدم همه چیز به دست طالب امریکا نداد، غنی داد در یک معامله قومیت. ولی در بر غنی عبدالله میساد که وزارت صلح ساخت و نزدیک 1000 نفرم معاش میگرفت و پول میخورد. چی کار کرد این وزارت این قسم؟ اینها همه در خواب بودن و اگر در خوابم اگر خبرم بودن به یا پول داد، همه فروخته شده بودن. چنانچه که امرالله صالح معاون است میگه من دکتر استخبارات هستم. من نفهمیدم دکتر استخبارات یعنی چی. میگه من کاندیدات نوک در استخباراتم. وطن فروخته شد، این نفهمید که این ناحیه سقوط میکنه، این ناحیه سقوط میکنه، این میکنه، ولایت سقوط میکنه، تمام 6 تا وجه و هیچ کاری هم نکرد. دیگه خداوند همراهش محاسبه کنه، همراه امرالله هم محاسبه کنه. تشکر که آمدید، فرصت جدا کردید و امیدواریم که جبهه مقاومت، شما هم و همه اونایی که دوست می‌دارن صلح و آسایش موفق شوند، دست بالا شوند و ما هم یک افغانستانی صلح و آزاده و آباد را ببینیم. موفق باشید. با امید اون که دیدار نوبتی ما در یک فضای صلح و ثبات در کابل باشه و دست همه بفشاریم اونجا. زنده باشید. سلامت باشید.